ستاد ملی مدیریت و مقابله با کرونا در اطلاعیه هفت بندی نکاتی را به هموطنان یادآوری و بر لزوم اجرای جدی آنها تاکید کرد. یک، اقدامات انجام شده در مقابله با کرونا متناسب با استانداردهای اعلام شده از سوی سازمان بهداشت جهانی و محققان داخلی است. دو، علاوه بر ظرفیت کامل تمامی دستگاه‌های دولتی، امکانات لوجستیک درمانی و بهداشتی در نیروهای مسلح، سپاه، ارتش، ناجا و بسیج و سایر نهادهای کشور نیز برای درمان در خدمت ستاد ملی مدیریت و مقابله با کرونا قرار گرفته تا در بالاترین ظرفیت ممکن و در کوتاه‌ترین زمان نسبت به مدیریت، پیشگیری و درمان مبتلایان اقدام کنند. 3. ستاد ملی مدیریت و مقابله با کرونا در مرکز و استانها به صورت 24 ساعت فعال است. 4. در موضوع اطلاع رسانی درباره تعداد مبتلایان و تلفات ناشی از کرونا مطابق استانداردهای جهانی، مسئولیت‌های علمی و شرعی همچنین طبق دستور صریح و مکرر ریاست جمهوری مبنی بر شفافیت، دقت و صحت مبنای کار بوده و هیچ دلیل و بهانه‌ای از هیچ دستگاهی برای کتمان پذیرفته نخواهد بود. 5. تنها مرجع رسمی انتشار و اعلام اطلاعات و آمار در موضوع مذکور وزارت بهداشت، درمان و آموزش پزشکی است و انتشار برخی اظهار نظرها و گمان زنی ها از سوی افراد غیر مرتبط و غیر مسئول و غیر متخصص که از سر دلسوزی یا ناآگاهی گاهی مطرح می شود هیچ گونه مبنای مستند و علمی ندارد. 6. ستاد ملی مدیریت و مقابله با کرونا خود را متعهد و موظف می‌داند تا مردم را در جریان آخرین اقدامات، آمار و اطلاعات مربوط به این موضوع در سراسر کشور قرار دهد و از این مهم به دلیل مسئولیت شرعی و ملی خود به طور قطع کوتاهی نخواهد کرد، اما بیشترین نیاز را به همراهی مردم در قطع زنجیره شیوع و پیشگیری از ابتلا دارد. 7. ستاد ملی مدیریت و مقابله با کرونا آماده دریافت نظرها و پیشنهادهای هموطنان، کارشناسان و متخصصان بهداشت و درمان است و عزیزان می توانند نکات مورد نظر خود را از طریق وبسایت وزارت بهداشت، درمان و آموزش پزشکی به نشانی behdasht.gov.ir ارسال کنند. این بیماری مانند یک روباه میمونه، یعنی تمامی انواع اقسام علائم ممکن در فرد ایجاد کنه، بعضی رو کمتر بعضی رو بیشتر. سردرد، گلو درد، آبجوش بینی، بدن درد، درد کره چشم، تمامی علائم ممکن ایجاد کنه، علائم گوارشی ممکن ایجاد کنه. ولی خب سرفه خوش، سرفه خلدار، ولی سرفه خوش میزان درصدش از سرفه خلدار خیلی بیشتره. درد قفس سینه که علامت بسیار مهمی در این افراد میتونه باشه، بسیار از افرادی که نیازمند بستری در نهایت پیدا میکنن دچار سرفه های خوش و درد قفس سینه هستن. تشخیص این بیماری در بیمارستان هستش، قبلا با کیت های تشخیصی انجام میشد، ولی امروزه استاندارد طلایی برای تشخیص استفاده از اکسرا رنگی یا سی تی اسکن قفس سینه برای تشخیص نهایی بیماری هستش. در پی دستور رهبر معظم انقلاب در خصوص تشکیل قرارگاه بهداشتی درمانی در نیروهای مسلح، امروز نخستین جلسه قرارگاه تشکیل شد و علاوه بر بررسی اقداماتی که تاکنون نیروهای مسلح از جمله بسیج، سپاه، ارتش و نیروی انتظامی انجام دادند، در خصوص 15 مورد درخواستی ستاد مدیریت و مقابله با کرونا بحث و تصمیماتی هم گرفته شد. مسئله اساسی رصد ملی و یافتن افراد مشکوک و افرادی که احتمال بیماری درشون وجود داره. مشکوک باید در یک سری مراکز مقدماتی مورد معاینه و رسیدگی اولیه قرار بگیرن. در این ما بر عهده گرفتیم که تا هر تعداد تا 1000 مورد در واقع درمانگاه ثابت یا سیار به بخش کشوری کمک بکنیم در سراسر کشور که این رصد کاملا معاینه بالینی صورت بگیره و مواردی که با دارو باید انجام بشه یا با واگذاری ماسک و امکانات محافظتی انجام بشه، مواردی که باید به سمت بیمارستان بره بعد از اون هست که در بخش درمان عرض کردم که ما با تمام توان در خدمت خواهیم بود. در بخش لوجستیک ما عرض کردیم خدمت دوستان که چه ماسک تخصصی N95 که برای کادر بیمارستانی مورد نیاز هست و لباس مورد نیازشون و سایر تجهیزات مورد نیازشون، وزارت دفاع خط تولید مفصلی رو ایجاد کرده.
در مورد کیت تشخیصی این توان وجود داره که هر مقدار نیاز هست انجام بشه. در مورد ماسک های عمومی هم میزانی رو که اعلام کردن از طریق مجموعه وزارت دفاع، سازمان های نیروهای مسلح و مجموعه های مردمی که از طریق بسیج اصناف و بسیج سراسر کشور سازماندهی شده و با تصمیم امروز توسعه چشمگیر پیدا خواهد کرد، ما به سرعت مسئله تجهیزات محافظتی مردمی رو برطرف خواهیم کرد. از جمله مسائل اساسی و مشکل کادر درمانی است، یعنی پزشکان، پرستاران که خب زحمت کشیدن طی این مدت 20 و چند روز و به شدت خسته هستند. ما سازماندهی کردیم که عزیزان بسیجی ما، دانشجویان دانشگاه‌های پزشکی که علاقمند و داوطلب هستند، همچنین سربازان متخصصی که احتمالاً ممکنه در رشته‌های مرتبط باشند و همچنین بازنشستگانمون و سایر اقشاری که امکان پذیر هست، اونهایی که کاملا سابقه دارن و مسلط هستن، تخصص دارن، بلافاصله به کارگیری بشن و اونهایی که نیاز به یک آموزش فشرده در حد یک هفته دارن، این کار انجام بشه و در خدمت پرستاری و سایر کارهای حاشیه‌ای در کنار پزشکان متخصص قرار بگیرن و کار رو انجام بدیم. ما یک جدول زمانبندی خواهیم داد. کمیته انتظامی امنیتی ما به همراه وزارت کشور و استانداران محترم روال خلوت کردن فروشگاه‌ها، خیابان‌ها، جاده‌ها، اینها رو با تصمیم ملی که اتخاذ میشه این کار رو انجام بدن که این کار هم ظرف 24 ساعت آینده انشالله سازماندهی خواهد شد. لزوم همکاری نهادها، اصناف و خیرین علیه کرونا. رئیس مجلس در تماس تلفنی با رؤسای سازمان‌های سمت، جهاد کشاورزی و اتاق اصناف قم از تازه‌ترین تدابیر صورت گرفته برای مقابله با بیماری کرونا در دستگاه‌ها و اصناف این استان مطلع شد و بر حمایت از کسب و کارهای آسیب دیده و متأثر از شیوع کرونا بر همکاری همه نهادها و اصناف استان قم برای ریشه‌کنی این بیماری تاکید کرد. آقای لاریجانی خواستار استفاده از ظرفیت خیرین در استان قم برای تجهیز مراکز درمانی و نقاهتگاه ها نیز شد و گفت تعامل اصناف و فعالان اقتصادی با مجمع خیرین اقدامی ارزشمند و قابل قدردانی است. اما دکتر حریرچی که پس از بهبود یافتن از بیماری کرونا و خروج از قرنطینه خانگی از دیروز نماینده ویژه وزیر بهداشت و ناظر بر اجرای طرح بسیج ملی مبارزه با کرونا شده، راهی استان گیلان، یکی از استانهای شدیداً درگیر با کرونا شده تا ضمن سرکشی به روند خدمت رسانی به بیماران پیگیری های لازم رو هم انجام بدند. گفتگو میکنم با آقای حریرچی که الان در رشت هستند. آقای دکتر حریرچی خدمت شما سلام عرض میکنم، خدا قوت. برای اولین سوال از نتیجه پیگیری هاتون در گیلان بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت مردم عزیز و جناب عالی، ما امروز صبح در استان گیلان بازدید از بیمارستان‌ها و نقاهتگاه‌ها و مراکز بهداشت درمانی 16 ساعته ای که به خدمت رسانی به مردم مشغول هستند داشتیم. متأسفانه استان گیلان یکی از استان‌های شدیداً درگیر بود، ولی خوشبختانه الان ما از لحاظ تعداد صعودی بیماران متوقف شدیم، ولی این به این معنی نیست که احتیاطات لازم رو نباید انجام بدیم. جناب آقای زوریان، مهمترین اقدامی که کنترل بیماری کرونا رو انجام میده دو تا چیز هست. یکی جداسازی بیماران، بیمارانی که چه علائم شدید چه متوسط و خفیف دارن، و جلوگیری از آلوده سازی افراد دیگه توسط این بیماران، و اقدام دوم به حداقل رساندن تماس افراد به ظاهر سالم، مردم عادی، با یکدیگر هست. من خدمتتون عرض می کنم که اگر مردم ما همکاریشون رو ادامه بدن، ما میتونیم انشالله بیماری رو کنترل کنیم، ولی اگر مردم به روال شب عید سال قبل و عید سال قبل سالهای قبل برگردن، متاسفانه بیماری شدیداً دوباره رو به افزایش خواهد گذاشت. آقای دکتر، به نظر شما با همین روند تا کی روند پیشرونده بیماری در کشور وجود خواهد داشت و به نظر شما گرم شدن هوا تأثیری در کاهش کرونا داره؟
اگر همکاری مردم ادامه پیدا بکند و بیشتر بشه، ما پیشبینیمون اینه که ما حد اکثر تا هفته اول فروردین مسیر صعودیمون ادامه پیدا خواهد کرد و بعد در یک خط صافی هنوز خواهیم داشت، انشالله تا آخر فروردین بتونیم به طرف کاهش قابل توجه بریم. ولی اگر همکاری مردم کمتر بشود، سفرهای نوروزی زیاد بشه، سفرهای داخل شهری و دید و بازدیدهای اید زیاد بشه، متاسفانه فکر میکنیم تا آخر اردیبهشت حتی تعداد بیمارانمون رو به صعود بذاره و به یه شرایطی تبدیل بشود که نتوانیم شرایط رو کنترل کنیم. در این میان مهمترین موضوع آگاه سازی مردم هست. ما از صدا و سیما و رسانه ها تشکر میکنیم. مثلا در همین استان گیلان 25,000 دقیقه مطلب برای آگاه سازی پخش شده در سطح استان و در سایر استان ها. در مورد سوالتون در مورد گیرما، در مورد آنفولانزا که ضریب اصطلاحا R0 یک الی کنیم بوده، فصل گرما همیشه کمک کننده بوده در مورد کاهش بیماری. این بیماری چون ضریب R0ش 2 الی 2.5، هنوز معلوم نیست که فصل گرما کمک کننده خواهد بود یا نه. امیدواریم که کمک کننده باشه. امیدواریم. خیلی متشکرم از شما آقای دکتر حریشی، نماینده ویژه وزیر بهداشت و ناظر بر اجرای طرح بسیج ملی مبارزه با کرونا. گفتگوی تلفنی رئیس قوه قضاییه با پدر بانوی شهید نرجس خانعلی‌زاده پرستار گیلانی. به مناسبت روز شهید، حجت الاسلام و المسلمین رئیسی در تماس تلفنی با پدر شهید نرجس خانعلی‌زاده ضمن عرض تسلیت به خانواده این مجاهد عرصه بهداشت و درمان کشور از درگاه خداوند متعال برای آن مرحوم علو درجات و غفران الهی را مسرت کرد. خدمت به خلق بوده و در رابطه با خدمت برای خدا بوده و برای گره کشای کار مردم بوده و و انشالله که خداوند ایشون رو با حضرت زهرا محشور کنه، صبر بده، اجر بده. بزرگواری لطف کردیم، از اظهار همدردی لطفی کردیم، ما کاری نکردیم. این بنده خدا هم وظیفه شو، واقعا ما چندین بار بهش گفتیم، گفت ما تکلیف دارم و باید برم این کار انجام بدم و ما گفتیم اونقاد از یک بحرانیه فلان، گفت من تعهدم چی میشه، اون قسمی که خوردم چی میشه. واقعا شهادت حقش بود که بله. چون من یادمه که قضایای جبهه که بود، بعضی از مادر و پدرها به بچه هاشون میگفتن که بچه جون تو هنوز یا سن درست نیست یا اینن ما خودمون نیاز داریم. بعد اینا میگفت خب وظیفم چی میشه، حالا خدا چی. واقعا همینجوری بود. مادرش پیش گفت که زمانی که این تو ووهان چین این کرونا آمده، گفت دختر این اوضاع اینجوریه، وضعیت بیمارستان ها فلان، گفت پس من تکلیفم چی میشه و بعدش هم من اون قسمی که تو اون پایان تحصیلاتم خوردم پس چی میشه، من باید دارم تکلیفم انجام بدم. چون خداوند جایگاه او رو در اون عالم یک سرمایه قرار بده برای جناب عالی و برای مادرش و انشالله او در جایگاه رفیعی باشه. خانم نرجس خانعلی‌زاده از مدافعان سلامت کادر پزشکی پرستاری کشور بود که پس از 3 روز بستری بودن در بخش مراقبت‌های ویژه به دلیل ابتلا به بیماری کرونا در حین رسیدگی به بیماران 6 اسفند در 25 سالگی به شهادت رسید. حمایت از قشرهای کم درآمد با اختصاص 2 بسته حمایتی. جمع حدود 7 میلیون نفری رو شناسایی کردیم و اونها رو قرار است که تحت 2 بسته حمایت معیشتی، 2 بسته معیشتی ویژه قرار بدیم. ما به 3 میلیون نفر که کسانی هستند که از اون بخشن که هیچ درآمدی ندارند، درآمد ثابتی ندارند، اینهایی رو که ما توی اطلاعاتمون داریم، اینها رو ما از 200,000 تا 600,000 تومان در هر ماه به اینها به صورت ویژه کمک میکنیم. همین اسفند ماه اون رو ما قبل از عید انجام میدیم. 4 میلیون دیگر کسانی هستند که شرایطشون به گونه ایه که ما از 1 تا 2 میلیون تومان به اینها قرض الحسنه میدیم. بانک ها قرار شد که 12% حساب بکنن،
8% رو هم ما از طرف سازمان برنامه بودجه تقبل میکنیم. بنابراین این قرض الحسنه 4% که حالا تدارکاتمون اینه، بدون ضامن همون کارتی که برای یارانه و اینها وجود داره همون میتونه ضامنش بشه. ما سازوکاری رو فراهم کردیم که 1 تا 2 میلیون تومان هم این حدود 3 ماهه هست که 3 ماهش تنفس داره و 27 ماهش هم یه چیزی حدود ممکنه 70-80 هزار تومان در ماه قسطش باشه. معاون رئیس جمهور در رشت همچنین نیازهای استان گیلان را برای مبارزه با کرونا 250 میلیارد تومان ذکر کرد و گفت مبلغ مورد نظر در اسرع وقت برای تأمین ملزومات بهداشتی و درمانی استان و مطالبات معوق کادر درمانی واریز شد. محمد شریعت مداری وزیر تعاون کار و رفاه اجتماعی نیز گفته به همه کسانی که شغل خاص با درآمد ثابت ندارند در اسفند 1 بسته حمایتی پرداخت می شود. این افراد با کمک بانک اطلاعات ایرانیان شناسایی یا ثبت نام می شود. رئیس جمهور دیروز به سازمان برنامه و بودجه و وزارت تعاون کار و رفاه اجتماعی دستور داده بود 3 بسته حمایتی در اختیار قشرهای کم برخورداری که کسب و کار آنان در آستانه سال نو لطمه و خسارت جدی دیده است قرار گیرد. بر اساس دستور آقای روحانی نخستین بسته حمایتی تا پیش از پایان اسفند ماه و 2 بسته دیگر در ابتدای سال آینده در اختیار مشمولان این طرح قرار خواهد گرفت. بیمارستان‌ها هم‌اکنون نیازمند خون اهدایی هموطنان هستند. با توجه به اینکه ذخیره خونی کشور در روزهای اخیر کاهش یافته، رئیس سازمان انتقال خون کشور از مردم خواست برای اهدای خون به صورت اینترنتی نوبت بگیرند و در این شرایط از تجمع در مراکز سازمان انتقال خون خودداری کنند. سازمان انتقال خون ایران همه پایگاه‌هاش آماده هستند. سامانه نوبت‌دهی اینترنتی در تمام پایگاه انتقال خون سراسر کشور فعاله که میتونید آدرسش رو از روی سایت سازمان بردارید، از در منزل ثبت نام بکنید، ساعت به خصوصی که دوست دارید انتخاب بکنید، همون ساعت پایگاه مراجعه بکنید. پایگاه های ما با رعایت تمام شرایط استانداردهای بهداشتی مورد تایید در سراسر دنیا آمادگی پذیرش اهداکننده‌های مستمر و عزیز خودمون رو دارن. اهدا خون یک امر ضروری است، نجات جان مردم یک امر ضروری است. وزارت آموزش و پرورش میگوید فردا شنبه درباره نحوه و زمان برگزاری امتحانات نهایی دانش آموزان و کنکور تصمیم گیری خواهد شد. رئیس مرکز هماهنگی حوزه وزارتی آموزش و پرورش همچنین از راه اندازی شبکه اجتماعی دانش آموزان تحت عنوان شاد برای کمک به آموزش دانش آموزان خبر داده. مدیرعامل شرکت واحد اتوبوسرانی تهران از تجهیز 5000 دستگاه اتوبوس ناوگان اتوبوسرانی پایتخت به افشانه‌های دستی حاوی مواد ضدعفونی کننده خبر داد. وی افزود به طور منظم 5000 دستگاه اتوبوس تهران نیز هر روز حداقل 4 نوبت ضدعفونی می‌شوند. تولیت آستان حضرت احمد ابن موسی شاه چراغ علیه السلام در نامه‌ای به وزیر بهداشت اعلام کرد برای جلوگیری از شیوع بیماری کرونا و بنا به درخواست شما این حرم مطهر تا اطلاع ثانوی تعطیل است. وزیر امور خارجه در نامه‌ای به دبیرکل سازمان ملل بر ضرورت رفع تحریم‌های یک جانبه آمریکا علیه ایران برای مقابله با کرونا تاکید کرد. آقای ظریف با بیان اینکه مقامات آمریکایی با بی‌شرمی تمام علناً فروش و ارسال دارو برای مردم ایران را به زیاده‌خواهی‌های غیرقانونی و نامربوط خود مشروط کردند، تاکید کرده است اگرچه تجهیزات و کادر بهداشتی جمهوری اسلامی ایران جزء بهترین‌ها در دنیا هستند، اما مبارزه با کرونا با مانع تروریسم اقتصادی دولت آمریکا مواجه شده است. آنتونیو گوترش هم از نهادها و همه کشورهای عضو سازمان ملل خواست تا تسهیلات و حمایت‌های لازم را از تلاش‌های ایران فراهم سازند. خب طبق روال به استدیوی ویژه مهار کرونا میریم. همکارم جناب آقای حیدری سلام عرض می‌کنم. خدا قوت بفرمایید. خواهش. سلام آقای زوریان، روز شما بخیر و سلام به شما بینندگان عزیز. در خانه بمانید تا زنجیره شیوع کرونا را قطع کنید. متخصصان همچنان تأکید می‌کنند بهترین راه مبارزه با ویروس کرونا و بستن راه
انتقال اون در خونه موندن و رعایت موارد بهداشتی به ویژه شستن مکرر دستها، سفر نکردن و حضور نیافتن در محلهای شلوغ و پرجمعیت، موضوعی که برخی سهل‌انگارانه به اون نگاه میکنن. هموطن، نمیدونم چجوری باید گفت که آقا بیماری کرونا در این حالی که خیلی ها خوب میشن اما خطرناکه. موارد شدید خونریزی ریه پیدا میکنن. خطرناک از این بابت که به هیچ کس رحم نمیکنه. بی‌رحم‌ترین ویروس دنیاست. چه خانواده هایی در این مدت در کشور عزادار شدن، عزیزانشون رو از دست دادن، مثل همین کارمندان خدوم بانک ها، مردم عادی یا خود پزشکان و پرستاران ایثارگر که در راه خدمت رسانی به مردم جونشون رو بر اثر این بیماری از دست دادن. عاشق و دیوانه مردم بود. همه کسایی که باشم کار بودن میدونن که هیچگونه چشم داشته مالی نداشت. و یا مثل این پدر که کرونا به زندگیش رحم نکرد و جانش رو گرفت و این دو فرزند تا آخر عمر سایه پدر را از دست دادن. اما در کمال تعجب برخیا اصلا توجه به این توصیه که در خانه بمانیم تا این بیماری گسترش پیدا نکنه نداریم. انگار نه انگار که یه همچه اتفاق مهمی در کشور رخ داده. مردم خیلی عادی دارن تو هم میگردن. امروز هم که جمعه باشه وقتی رفتیم سطح شهر، با اینکه روز تعطیل بود باز خیابانها تقریبا شلوغ. امروز جمعه است و خودتون دیگه مشاهده کنید که اومدن بیرون. دیگه همینطوری اومدیم سر بزنیم دیگه، وسلامون سر رفته بود اومدیم. خب بعد خونه بمونیم دیگه، ولی خب حالا دیگه پیش اومده دیگه. ما اینجا کاسبی. یه کار واجب داشتم. همه اگه بگن یه کار واجب داریم که دیگه نمیشه. باز همه اومدن بیرون. بله. هیچ چیزی ندارم بگم. آخه نیازه دیگه چیکار کنیم؟ از اونور هشدار، این بیماری شوخی نداره. آره والله شوخی نداره، ولی خب مجبوریم دیگه. زن بچه اومدی بیرون. درسته. راستش حقیقتش من دیدم بچه‌م خدای تو این چند روزه خیلی حوصله‌اش سر رفته. باش احسن همون چند روزه رعایت کردی، این یه روز خدای نکره برباد میده همین زحمت. حق با شماست. درسته. همه نیان بیرون، وقتی آزاد میذارن دیگه همین میشه دیگه. باید تو خونه بمونیم تا بتونیم این زنجیره رو در واقع قطع بکنیم. فکر کنم اگه همین جوری پیش بره دونه دونه یعنی همه کرونا میگیرن. عین خیالشون نیست مثل من و اینا. الان هیچ کی نه ماسک. حتما باید یه اتفاق خاصی تو خونه برای ما بیفته، یه عزیزی رو از دست بدیم که کرونا رو جدی بگیریم. کرونا رو جدی بگیرید. 60% مردم. و همین یکی دو روز قبل بود که رئیس ستاد ملی مبارزه با کرونا استان تهران گفت که 60% مردم تهران کرونا رو جدی نگرفتن. حسینی بای، خبرگزاری صدا و سیما. بسیج همانند همه روزگاران سخت در کنار مردم است. پایگاه بسیج در سراسر کشور هم پای دیگر نهادها و دستگاه‌ها به کمک مردم اومدن. ضدعفونی کردن معابر و توزیع بسته‌های ضدعفونی از جمله اقدامات بسیجیان در این زمین است. بسیج در کنار مردم. ساعت 22. اینجا مسجد صاحب زمان کیانشهر در جنوب تهران و بسیجی‌هایی که به کمک مردم آمدند. شناسایی میکنند، اقدام میکنند و تا آخر پای کار خواهند. در وهله اول به وسیله یک سمپاشی و ضدعفونی کلیه معابر صورت گرفت. بعد اینکه این اتفاق افتاد خود مردم بازخوردگیری کردیم. الحمدلله فضا مثبت بود. ما سعی کردیم در همین فضا همونجا شناسایی کنیم که کدوم خانواده، کدوم محل، کدوم محدود نیازمندتره. پای بسیج که در میان باشد شب و روز نمیشناسد. همه جا و همه وقت آماده ی همراهی با مردم هست. مشاغل مختلف محله، مثلا اگه نونوایی هست میرن نوع ضدعفونی کردن، نوع رعایت اصول رو بهشون تذکر میدن. در کنار گندزدایی از معابر، بسته های بهداشتی خیرین هم میان مردم منطقه توزیع میشن. خیلی کار خوبیه، این واقعا کار جهادی. اگه مردم بخوام خودشون هم رعایت کنن خیلی بهتر میشه. الان هم همجور پایکار هستن، بسیج فعاله. بعد قدرشون هم مردم و هم مسئولین بدونن. ای کاش که همه ما از این حس مسئولیت پذیری برخوردار باشیم تا مبادا فردا روزی شرمنده همسایه، همشهری، هموطن یا همزبونمون قرار بگیریم. حامد توحیدی امین، خبرگزاری صدا و سیما.
خب میریم به ساختمان مرکزی وزارت بهداشت، ستاد ملی مبارزه و مدیریت بیماری کرونا. سخنگوی ستاد جناب آقای دکتر جهانپور. آقای دکتر جهانپور سلام بر شما، خواهش میکنم تازه ترین آمارها در زمینه ابتلا، بهبودیافتگان و فوت شدگان کرونا و همینطور تسلیمات ستاد ملی رو برای بینندگان ما بفرمایید. درود بر شما، عرض سلام ادب احترام دارم خدمت همه هموطنان عزیزمون. عرض کنم خدمت شما که استحضار دارید بسیج عمومی مقابله با کرونا که به هر حال در فاز اول با اطلاع رسانی، آموزش عمومی و ایجاد هوشیاری نسبی با رویکرد اقناعی در کشور آغاز شده بود، ادامه پیدا کرد. در فاز دوم ما وارد ارتقای و تکمیل حلقه های زنجیره شناسایی و مراقبت بیماری شدیم و در استانهای پنجگانه‌ای که به هر حال شیوع بیماری بیشتر بود این موضوع آغاز شد و به نوعی به پوشش حداکثری تقریبا تا امروز رسیده و این ادامه پیدا خواهد کرد ظرف روزهای آینده در سراسر کشور. انشاءالله مردم عزیز، هموطنان، هر کدوم علائمی یا شکی مبنی بر ابتلا به بیماری کرونا یا کووید 19 داشتند و میتونن خودشون رو با خود اظهاری در سامانه salamat.gov.ir اظهار کنند و از علائم و مشکلات رو، و همکاران ما در نظام سلامت با همیاری عزیزانمون در نیروی مقاومت بسیج و داوطلبان جمعیت هلال احمر و سازمان‌های مردم نهاد در قالب تیم‌های مراقب سلامت در سراسر کشور با این عزیزان، اگر علائمشون نزدیک به یا مزنون به ابتلا به بیماری باشه تماس حاصل خواهند کرد و ما انشالله فرایند شناسایی رو از مراحل آغازین، از نقطه شروع بیماری در دستور کار داریم در بسیج عمومی و این اتفاق با جمع 52,000 نفر از پرسنل و کارکنان بهداشتی یه نظام سلامت در کنار، عرض کردم، عزیزان سازمان‌های مردم نهاد و خیرین نیروی مقاومت بسیج و داوطلبان جمعیت هلال احمر و البته با همیاری خوبی که سایر ارگان‌ها و سازمان‌ها و نهادها در سراسر کشور داشتن این مراقبت آغاز خواهد شد و افراد ارجاع میشن به مراکز خدمات سلامت. ارزیابی اولیه انجام میشه، در صورتی که نیازمند قرنطینه در منزل و درمان سرپایی باشند اقدامات لازم انجام میشه، پایش روزانه و مستمر توسط مراقبین سلامت انجام خواهد شد و در صورت نیاز به ارجاع به بیمارستان‌ها ارجاع میشن. این موضوع قطعاً بار مراجعین ما به بیمارستان‌ها رو کاهش خواهد داد و البته با تکمیل حلقه شناسایی و مراقبت کمک شایانی رو به مهار و مدیریت و کنترل بیماری در روزها و هفته‌های آتی خواهد کرد. کار بسیار بزرگی است با همیاری جمعی، با جلب حمایت از نهادهای مختلف، با محوریت نظام سلامت آغاز شده، عرض کردم، در 5 استان و ما از فردا انشالله هر روز غروب گزارش اون رو توسط معاون متهم بهداشتی وزیر بهداشت در رصدخانه سلامت که سراسر کشور همزمان رصد و مانیتور میشه گزارشش رو از طریق رسانه‌ها از جمله صدا و سیما خواهیم داشت. من در مورد آخرین اخبار و اطلاعات روزانه مطابق روزهای گذشته عرض کنم که ما امروز هم آقای حیدری عزیز، هموطنانمون در جریان باشن، ظرف 24 ساعت گذشته 1289 نفر ابتلای قطعی مبتنی بر یافته‌های آزمایشگاهی و جداسازی ویروس رو داشتیم که جمع مبتلایان تا امروز ظهر به صورت قطعی به 11,364 نفر خواهد رسید. البته خوشبختانه روند بهبودی یافتگان و ترخیص شدگان در سراسر کشور رو به افزایش هست. 3,529 نفر تا پیش از ظهر امروز مطابق گزارش‌های دریافتی با حال عمومی خوب از بیمارستان‌ها از مبتلایان قطعی به این بیماری مرخص شدند، به آغوش خانواده‌های عزیزشون بازگشتند. ولی متأسفانه عرض کنم ما در برخی استان‌ها روند صعودی ابتلا رو داریم و بعضن حتی به سمت یک پیک یا خیز ابتلا نزدیک شده. استان تهران که خب 303 مورد جدید داشته همچنان صدرنشین هست، ولی خب استان مازندران که قبلا و در روزهای گذشته کرارن هشدار داده شد به خصوص در مورد سفر به این استان، 192 نفر ظرف 24 ساعت اخیر به طور قطعی ابتلا جدید به این بیماری رو داشتند. ما در استانهای خراسان رضوی و اصفهان هم به عنوان دو مقصد مسافرپذیر مطابق روال گذشته 110 مورد هر کدوم جداگانه مورد جدید داشتیم. این دوستان به شدت آمارشون در حال افزایش هست. توصیه اکید ما مبنی بر پرهیز از هر گونه سفر غیر ضروری که خاطبه سفرها به خصوص در این روزها
لقب سفر نوروزی خواهد گرفت و ما امسال نه نوروز مشابه سالهای گذشته داریم و قاعدتا سفر نوروزی هم نخواهیم داشت. مردم عزیزمون به این نکته برای سلامتی خود و جامعهشون توجه کنند. آذربایجان شرقی هم با 97 نفر به نظر میاد که آهنگ ابتلا به بیماری داره شتاب بیشتری در این استان میگیره. استانهای دیگه هم به تفکیک در پایگاه اطلاع رسانی وزارت بهداشت و رسانه‌های مکتوب و رسانه‌های مختلف اعلام کردیم که عزیزان میتونن در صورتی که نیاز داشته باشن رهگیری کنن. موضوع روند ابتلا در استان‌های مختلف رو میتونن به اونجا مراجعه کنن. متشکرم. آقای دکتر، فوت شدگان رو هم میفرمایید؟ متاسفانه 85 نفر از عزیزانی که آزمایش قطعی و مسجل مبنی بر بیماری کووید 19 داشتن در بیمارستان ها بستری بودن ظرف 24 ساعت گذشته فوت کردن و با این احتساب این 85 عزیز در گذشته متاسفانه تعداد افرادی که در گذشتن و آزمایشاتشون نشون دهنده ابتلای قطعی به بیماری کووید 19 داشته به بیش از 514 نفر رسیده که به هر حال برای اون عزیزان رحمت و مغفرت آرزومندیم و امیدواریم که برای همه اون عزیزانی هم که الان شاید با حال عمومی نه چندان مطلوب بستری هستن دستان عزیزان و همه مردم عزیزمون به دعا برخیزه و از خداوند متعال شفای عاجل اون عزیزان رو آرزومندیم. خیلی خیلی متشکرم جناب آقای دکتر جهانپور، سخنگوی محترم ستاد ملی مبارزه با کرونا. با عبور نسبی چین از موج اولیه و بزرگ کرونا و البته همه‌گیر شدن اون در جهان، اتهام زنی آمریکا و چین به یکدیگر درباره منشأ اون شدت گرفت. در حالی که نشریه آمریکایی فارن پالیسی نوشته واشنگتن تلاش میکنه پکن رو مقصر انتشار ویروس نشون بده و فاکس نیوز گفته کرونا از چین نشأت گرفته و باید در این زمینه رسما عذرخواهی کنه، سخنگوی وزارت خارجه چین این ادعا رو استبدادی خونده. سخنگوی وزارت خارجه چین در توییتی رسمی حتی آمریکا رو به حمله بیولوژیک از طریق ویروس جدید کرونا متهم کرده و گفته احتمال داره ارتش آمریکا عامل انتقال ویروس کرونا به شهر ووهان بوده باشه. ژائولیجیان با طرح این سوالات که شروع ابتلا در ایالات متحده چه زمان بوده، چه تعداد مبتلا شدند و نام بیمارستان ها چیز، از آمریکا خواسته شفاف باشه و اطلاعات خودش رو علنی کنه و توضیح بده. روس ها هم میگن همه‌گیری این ویروس و شیوع اون از چین و ویژگی های خاص ویروس کرونا این گمان رو که کرونا سلاحی بیولوژیکه تقویت میکنه. این روزها و با گسترش ویروس کرونا در بسیاری از کشورهای جهان، بحث‌ها درباره منشأ اصلی این ویروس هم داغ است. در روسیه نیز بسیاری از دانشمندان، مقامات رسمی، محققان و کارشناسان با استناد به تحقیقات علمی و ارائه شواهد و اسناد کرونا ویروس را سلاح بیولوژیک آمریکا می‌دانند. این اظهارات ولادیمیر ژیرنوفسکی، رئیس فراکسیون لیبرال دموکرات در مجلس دومای روسیه. آزمایشگاه های بیولوژیک آمریکا در اطراف چین و روسیه از جمله در گرجستان، قزاقستان و اوکراین نزدیک ما هستند. آنفولانزای خوکی هم از همین آزمایشگاه ها بیرون آمد. آنها از 20 سال پیش می‌خواستند سلاح بیولوژیک نژادی علیه روس‌ها بسازند، اما موفق نشدند، ولی علیه چینی ها ساختند، چون از نظر اقتصادی چین شکست ناپذیر است. چین سلاح اتمی دارد و نمیتوان با آن جنگید و نمیتوان با انقلاب نارنجی چین را شکست داد. پس روش سوم، یعنی تولید و انتشار بیماری را اجرا کردند. و این صحبت های ایگور نیکولین، دانشمند زیست شناس روس و عضو سابق کمیته مبارزه با سلاح بیولوژیک روسیه. ویروس کرونا سلاح بیولوژیک آمریکاست که از آن برای کنار زدن دشمنان خود از جمله ایران و چین استفاده می کند. در 20 سال اخیر این چهارمین شیوع ویروس در چین است. این مسئله تصادفی نیست، بلکه یک طرح است. 5 سال پیش نیکولای پاتروشف، دبیر شورای امنیت ملی روسیه، هم با انتشار مقاله هشدار داد آمریکا در حال ساخت آزمایشگاه‌هایی در سراسر دنیا و از جمله در کشورهای همسایه روسیه برای تولید سلاح‌های بیولوژیک است.
ماریا زاخاروا سخنگوی وزارت امور خارجه روسیه هم اخیراً در پاسخ به سوالی درباره نقش آمریکا در انتشار ویروس کرونا ضمن انتقاد از اظهارات ضد و نقیض وزیر امور خارجه آمریکا به طور تلویحی این موضوع را تایید کرد. دخالت کشورهای خارجی در ایجاد شرایط وخیم چین آشکار است، اما مقامات رسمی برخی کشورها با ضد و نقیض‌گویی در رسانه‌ها به دنبال بدنام کردن چین هستند. صحبت‌های یوگنی فیودوروف نماینده مجلس دومای روسیه هم درباره نقش آمریکا در انتشار این ویروس شنیدنی است. ترامپ همیشه گفته که چین دشمن اول و روسیه دشمن دوم آمریکاست. آمریکا چند دهه آزمایشگاه سری در اطراف روسیه و چین دارد که مشغول تولید سلاح بیولوژیک هستند. دیمیتری گیدلوف دانشمند زیستشناس دیگری است که درباره منشأ غیر طبیعی ویروس کرونا میگوید. ویروس کرونا تمام علائم یک سلاح بیولوژیک را دارد، از جمله منشأ غیر طبیعی آن. تحقیقات دانشمندان روسی و چینی ثابت می‌کند که ویروس کرونا ویروس گونه‌ای جهش داده شده از دو نوع ویروس است. با کنار هم قرار دادن اظهار نظر مقامات علمی و سیاسی، کارشناسان و نخبگان روسی می‌توان پی برد که کرونا ویروس یا کووید 19 می‌تواند سلاحی بیولوژیک برای اهدافی خاص باشد. سید علی دارابی، خبرگزاری صدا و سیما، مسکو. نخستین بار آمار جانباختگان کرونا در چین تک رقمی شد. بنابر اعلام کمیسیون ملی بهداشت چین، در 24 ساعت گذشته 8 نفر از مبتلایان به ویروس کرونا جان باختند که پایین ترین رقم قربانیان از آغاز شیوع ویروس در این کشور. همچنین در شبانه روز اخیر فقط 21 چینی به کووید 19 مبتلا شدند. کره جنوبی هم از ثبت 110 مورد جدید ابتلا به کرونا و افزایش شمار مبتلایان به کرونا در این کشور به 7979 نفر خبر داده. نخستین مورد فوتی بر اثر ابتلا به کرونا در هند هم به ثبت رسید. در پی شیوع کرونا در هند، دولت ایالت دهلی نو همه سینماها و مراکز آموزشی را تا پایان ماه تعطیل و هر گونه اجتماعی را ممنوع کرد. از استرالیا هم خبر میرسه وزیر کشور این کشور از جدیدترین مبتلایان به کرونا است. نخست وزیر استرالیا از مردم خواسته از برگزاری رویدادها و گردمایی‌هایی که منجر به ازدحام و شیوع ویروس کرونا میشه خودداری کنند. در ترکیه هم خبرها از مشاهده دومین مورد آلودگی به ویروس کرونا حکایت داره. گفته میشه این فرد از نزدیکان نخستین بیمار کرونایی در ترکیه است. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر رژیم سکیونیستی هم با هشدار درباره شیوع بسیار گسترده کرونا در سرزمین‌های اشغالی گفته ممکن است در روزهای آینده 60 تا 70 درصد سکیونیست‌ها به کرونا مبتلا شوند. وزارت خارجه سعودی هم در پی گسترش کرونا در عربستان دو نشست عربستان آفریقا و نشست عرب آفریقا را به تعویق انداخت. با تشدید شیوع ویروس کرونا در ژاپن، شاخص سهام بورس توکیو حدود 7 درصد سقوط کرد. موارد متعددی از ابتلا به کرونا در اندونزی و تایلند و مالزی هم گزارش میشه. اروپا کانون جدید شیوع کرونا در جهان شده. پس از اونکه سازمان جهانی بهداشت ایتالیا رو در خط مقدم همه‌گیری ویروس کرونا در جهان عنوان کرد، دیگر کشورهای اروپایی هم شاهد جهش چشمگیر بیماری کووید 19 شدند. در پی شیوع ناگهانی کرونا در نروژ، همه مدارس و مراکز آموزشی این کشور تا اطلاع بعدی تعطیل شدند. نخست وزیر نروژ هم گفته افرادی که از خارج از کشورهای اسکاندیناوی وارد نروژ میشن فعلا باید تا 2 هفته قرنطینه خونگی بشن. قرار شرکت هواپیمایی نروژ هم برای جلوگیری از گسترش بیشتر این بیماری 4000 پرواز خودش رو لغو کنه. همه مدارس، مهد کودک ها، کتابخونه ها و باشگاه های ورزشی سراسر دانمارک هم برای مهار کرونا تعطیل شدن. نخست وزیر دانمارک هم همه گردمایی‌های عمومی رو لغو و مشاغل عمومی رو تا 2 هفته تعطیل اعلام کرد. از سوئد هم خبر میرسه کاهش ارزش سهام بورس استکهلم با بیش از 10 درصد کاهش روبرو شده. مقامات سوئد
در حال تصمیم گیری برای اعمال محدودیت هایی از جمله تعطیلی مدارس و دانشگاه ها به منظور جلوگیری از شیوع کرونا هستند. دولت اسکاتلند هم اعلام کرد از این هفته همه اجتماعات بیش از 500 نفر از جمله مسابقات ورزشی را لغو خواهد کرد. نگرانی از شیوع ویروس کرونا در هلند، مجلس سنای این کشور را فعلا برای 2 هفته تعطیل کرده. رسانه‌های فرانسه هم به نقل از اطرافیان رئیس جمهور فرانسه خبر میدن به علت تشدید شیوع ویروس کرونا، امانوئل مکرون در حال بررسی تعویق برگزاری انتخابات شهرداری هست. مکرون دیشب از تعطیلی همه مدارس، دانشگاه‌ها و مراکز آموزشی و لغو مسابقات فوتبال در سراسر کشور تا اطلاع بعدی خبر داده بود.